بر شما دوستان عزیزم، امیدوارم حال دلتون عالی باشه. اگر دنبال این هستین که یه ماکارونی خوشمزه و مجلسی رو درست کنین، این ویدیو مختص شماست. پس با من همراه باشین تا یه ماکارونی قالبی و مجلسی رو با هم دیگه درست کنین. مواد لازم: گوشت چرخ کرده، فلفل دلمه‌ای، قارچ، پیاز، رب و زعفران. ادویه هم شامل نمک، فلفل سیاه، فلفل قرمز، زردچوبه، ادویه کاری و پودر گشنیز هستش که من اندازه های دقیق و داخل دیسکریپشن براتون نوشتم. خب قارچی که داشتیم باید قارچمون رو کاملا ریز کنیم. ببینید نکته مهم برای این ماکارونی که هرچه قارچتون زیادتر باشه ماکارونیش بی نهایت خوشمزه تر میشه و سعی کنین که از قارچ تازه استفاده بکنین، خیلی بهتره. و حالا فلفل دلمه‌ای که داشتیم من باید کاملا حالت نگینیش کنیم. ببینید میتونین از یک نوع فلفل دلمه‌ای هم استفاده بکنین دیگه، کاملا سلیقه‌ایه، ولی من از فلفل دلمه‌ای رنگی استفاده کردم. و حالا پیازی که داشتم هم کاملا ریزش میکنم و اینکه سعی کنید برای این ماکارونی از پیاز فراوونم استفاده بکنیم، بی نهایت خوشمزهش میکنه. حالا داخل تابه من روغن ریختم و بعد از اینکه روغن داغ شد پیازی که ریز کرده بودم و بهش اضافه میکنم. حالا پیازم رو هم میزنم تا کاملا با روغن مخلوط بشه و میذارم پیازم کاملا سرخ بشه. دوباره پیازها رو باید هم بزنید تا کاملا جابجا بشه و بعد از اون نوبت اضافه کردن ادویه هامونه که من پودر گشنیز اضافه کردم و زردچوبه، نمک، فلفل سیاه و فلفل قرمز. ببینید و ادویه کاری. ببینید اضافه کردن فلفل ها برای ماکارونی کاملا اختیاری هستش، یعنی اگر فلفل رو دوست نداشتین میتونین اصلا استفاده نکنید. حالا من کاملا هم میزنم و میذارم که عطر ادویه ها کمی آزاد بشه. و حالا نوبت اضافه کردن گوشت چرخ کرده است که من گوشت چرخ کرده تازه نداشتم و فریزری استفاده کردم. اضافه میکنم و هم میزنم و اجازه میدم به مدت 5 دقیقه با شعله کم گوشت من کاملا بپزه و نرم بشه و بعد از اون میذارم سرخ بشه. حالا من اینجا سر تابه رو میذارم تا گوشت من به مدت 5 دقیقه بپزه و بعد از 5 دقیقه دوباره سر تابه رو بر میدارم. و حالا نوبت اضافه کردن رب. ببینید این مرحله هایی که من بهتون میگم و حتما اجرا کنید، یه ماکارونی بی نهایت خوشمزه رو تحویل میگیرید. حالا رب رو بهش اضافه میکنیم و هم میزنیم و میذاریم تا رب به ما کاملا تفت بخوره و بوی خامی رب گرفته بشه و رب رنگ خودشو کاملا باز کنه. ببینید هرچی که همینجور زمان میگذره رنگ غذای ما خوش رنگ تر میشه چون رب رنگ خودشو کاملا باز کرده. حالا قارچی که داشتیم و بهش اضافه میکنیم. این قارچ برای این ماکارونی بی نهایت خوشمزهش میکنه. حتما ماکارونی رو به این روش درست کنید. مطمئنم که اصلا هر روز درستش میکنین، از بس این ماکارونی خوشمزه میشه. حالا من کاملا هم میزنم تا قارچ با گوشت کاملا مخلوط بشه و بعد میذارم به مدت 5 تا 7 دقیقه قارچ من کمی نرم بشه و آب قارچ هم کمی کشیده بشه. و بعد از 7 دقیقه دوباره سر تابه رو بر میدارم و دوباره یه هم میزنم تا مواد کاملا جابجا بشن. ببینید قشنگ آب قارچ کشیده شده. حالا نوبت اضافه کردن فلفل دلمه‌ای هستش.
حالا من فلفل دلمه‌ای رو اضافه میکنم و دوباره هم میزنم تا کاملا با هم دیگه مخلوط بشن و میذارم تا کمی تفت بخوره. ببینید برای این ماکارونی نباید بذارید که فلفل دلمه‌ایتون کاملا له بشه. ما میخوایم که اون شکل و فرمش کاملا حفظ بشه. خب من اینجا هم میزنم و میزنم به مدت 5 دقیقه کاملا تفت بخوره. و بعد از اون دیگه نوبت اضافه کردن این زعفرونه که اصلا عالی میکنه طعمشو. من زعفرون رو اضافه میکنم و به مدت چند ثانیه هم نمیزنم، بعد از چند ثانیه حالا هم میزنم تا کاملا زعفران با بقیه مواد مخلوط بشه و به خورد موادمون بره. خب اینجا دیگه ببینید من بعد از اینکه زعفرون رو اضافه کردم اینجا دیگه مواد من کاملا آماده شد و من زیرشو خاموش میکنم میذارم کنار. حالا داخل قابلمه‌ای من گذاشتم آبجوش اومد و کمی روغن و نمک بهش اضافه میکنم و بعد از اون ماکارونی رو میریزم داخلش. ببینید من برای ماکارونی بعد از اینکه ماکارونی رو آبکش کردم همیشه ماکارونی رو بعد از آبکشی با موادی که درست کرده بودم مخلوط میکنم و میریزم داخل قابلمه و بعد به صورت قالبی درش میارم که خیلی خوشمزه میشه و خیلی هم قشنگ. ببینید برای ماکارونی هم بعد از چند دقیقه که گذاشتیم پخت نباید بذاریم ماکارونیتون کاملا له بشه، کمی ببینید دونه داشته باشه ماکارونیتون بردارین و آبکشیش کنین. من حالا داخل قابلمه روغن ریختم و بعد از اون من از سیب زمینی برای تعدیقش استفاده میکنم. مواد دارم میریزم به مدت 1 ساعت و 15 دقیقه میذارم تا کاملا دم بکشه. اگر هم از سبک ویدیوهای من خوشتون اومده کانال منو سابسکرایب کنید، برای دوستاتونم بفرستید، لایک و کامنتاتونم که کلی به من انرژی میده و کمک میکنه ویدیوهای من به افراد بیشتری نمایش داده بشه. خب دیگه من اینجا سیب زمینی ها رو میذارم و شما از هر نوع تعدیقی که دوست داشتین میتونین استفاده بکنین که دیگه کاملا سلیقه‌ایه. من بعد از اون که ماکارونی رو با مواد مخلوط کردم ریختم داخل قابلمه و حالا بعد از 1 ساعت و 15 دقیقه دیگه ماکارونی من کاملا آماده است. مرسی که مثل همیشه تا آخر این ویدیو همراه من بودید. تا یه خوشمزه دیگر بدرود.